همه برای عروسی دارن خرید میکنن، اما ما اینجا توی اتاق حبسیم. همش تقصیر خودته. تو نمره امتحانتو کم گرفتی، منم در کنار تو سوختم و توی اتاق حبس شدم. عمدن نمرمو کم نگرفتم، مریض شده بودم. این حرفو 1000 مرتبه برام تکرار کردی. اما بازم هر دفعه روی مخم میری. نمیفهمی مگه نه؟ با فهمیدن یا نفهمیدنم چی تغییر میکنه آخه؟ واسه عمو جان اینو ثابت کن تا یه ذره دلش واسط برحم بیاد. ببین، من به دلسوزی کسی نیازی ندارم. من فقط برای عروسی لباسای جدید میخوام. همین الانم پاشو بیا دیگه. پاشو بریم پایین. دختر زود باش دیگه، بریم دیگه. عمو جان گفتن نباید از اتاق بریم بیرون. اما من اینو قبول ندارم. الان فهمیدی؟ گیتی بیا دیگه. گیتی بیا.